در این جلسه قصد دارم شما رو با اجزای مختلف تشکیل دهنده نرده در روید آشنا کنم. پس تا انتها با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال منو هنوز سابسکرایب نکردین لطفاً بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که هیچ آموزشی رو از دست ندید. دوستان فکر میکنم الان دیگه همتون روی ترسیم پله تسلط کافی دارید و میتونید یه پله رو به راحتی ترسیم کنید اگر با دقت جلسات گذشته رو دنبال کرده باشید، دیده باشید و نکته برداری کرده باشید. بچه نردم مثل پله یه مقدار چالش برانگیزه، پس با دقت ویدیو رو دنبال کنین. دوستان نرده مثل پله یه سیستم فامیلی از فامیلی های مختلفی تشکیل شده. برای اینکه ما بتونیم یه نرده رو به درستی ترسیم کنیم پس باید قسمت های مختلف نرده رو به درستی بشناسیم. بریم رو عکس براتون توضیح بدم. خب دوستان، نرده همونطور که گفتم نرده ها جزو سیستم فامیلی ها هستن که از فامیلی های مختلفی تشکیل شدن. اینو بهش میگن ریلینگ سیستم فامیلی. تمام اجزای نرده کنار هم دیگه یه ریلینگ سیستم فامیلی تشکیل میده که یه سری از سایت ها هستن که به صورت رایگان ما میتونیم قسمت های مختلف نرده رو سایت ها دانلود کنیم و داخل پروژه لود کنیم و همچنین ما میتونیم قسمت های مختلف نرده رو در نیو فامیلی بسازیم و داخل پروژه‌مون لود کنیم. در عکس دوم این المنتی که نارنجیشه تاپ ریل هست که در ادیت تایپ ریلینگ تنظیمات جدایی برای این قسمت از نرده در نظر گرفته شده. در عکس سوم این المنت های زرد رنگی که در سیستم فامیلیمون داریم میبینیم اسمش ریله که این هم به صورت جداگانه تنظیماتی در ادیت تایپ نرده داره. عکس بعدی اینها بالستر هستن که دو مدل بالستر داریم. یکی این بالسترهای میانی بهش میگن ریگولار بالستر و اینها بالسترهای اصلی هستن که در انتها و ابتدای نرده قرار دارن و همچنین در گوشه های نرده. خب در این عکس این المنت سبز رنگ اسمش هند ریله که هر کدوم از این اجزایی که تا به این لحظه بهتون آموزش دادم ما میتونیم حذف یا اضافه کنیم که در طول آموزش همش رو یاد میگیریم و یاد میگیریم که چجوری فامیلی مورد نظر رو به صورت شخصی بسازیم و داخل پروژه لود کنیم که در جلسات آینده این آموزش خواهم داد. دوستان عکسایی که بهتون نشون دادم داخل کانال تلگرام میذارم، اسمشو مینویسم، حتما به خاطر بسپارید که در جلسات آینده به مشکل برنخورید. دوستان لایک و کامنت یادتون نره و ممنون میشم که برای دوستان مهندستون این ویدیو رو شیر کنین. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.